دوستان و همراهان عزیز کانال مینوی خرد، تو اپیزود قبلی دیدیم که 7 گنبد چطوری ساخته شد و چه حکمت و خردی پشتش بوده و رسیدیم تا به اینجا که قرار شد شاه بهرام هر شب از روزهای هفته رو در یکی از این گنبدها سپری کنه. حالا توی این اپیزود میخوام ماجرای جذاب و شنیدنی روز شنبه، گنبد سیاه و دختر کشمیری رو براتون بگم. پس با من همراه باشید. روز شنبه فرا رسید و بهرام شاه قدم به گنبد سیاه گذاشت، جایی که متعلق به بانوی کشمیری بود. وقتی وارد شد با ادب و احترام به دختر سلام کرد. روز رو به بازی و سرگرمی و خوشگذرانی سپری کردند. همه جا پر بود از عطر دلنشین و صدای دلانگیز موسیقی. وقتی شب فرا رسید به رسم شاهانه روی بستر ابریشمی و سپید رنگی که با مشک سیاه خوشبو شده بود آرام گرفتند. بهرام شاه از بانوی کشمیری میخواد تا قصه‌ای براش بگه، قصه‌ای که مثل شکر شیرین باشه تا دلش رو آروم کنه و خواب رو به چشمای مستش بیاره. بانوی کشمیری که زیبایی و ظرافتش مثل آهوی مشکین ختن بوده لب به سخن باز میکنه. اول دعای خیر برای بهرام میکنه و میگه شاه، امیدوارم تا دنیا هست سایت روی سر این مردم جهان باشه. هرچی تو دلت هست امیدوارم که بهش برسی. و خلاصه حسابی دعا میکنه. با شرم و فروتنی حرفایی به شاه میزنه که نه کسی شنیده و نه کسی جرأت داشته اونو به زبون بیاره. بعد داستانش رو شروع میکنه و میگه از دوران کودکی از بزرگان خاندانم شنیده بودم که در قصر بهشت زنی پارسا و لطیف زندگی میکرد. اون هر ماه با جامه سیاه به خونه ما میومد. همه ازش میپرسیدن چرا لباس سیاه به تن میکنی؟ آیا از چیزی میترسی؟ آیا سوگواری؟ آیا غمی داری؟ اونها ازش میخواستن که دلیل این سیاه پوشی رو بگه و بگه چرا به شکل سوگوارانه همیشه ظاهر میشه. آیا نمیتونه این سیاهی رو به سپیدی و روشنی تبدیل بکنه؟ زن وقتی تحت فشار قرار میگیره چاره جز راستگویی نمیبینه. بعد شروع میکنه به تعریف قصه‌ای که راز سیاه پوشیش رو آشکار میکنه. رو به دیگران میکنه و میگه حالا که اصرار دارین منم حقیقت رو میگم به شرط اینکه اونو باور کنید. من کنیز یکی از شاههای بزرگ بودم. شاهی که هرچند الان از دنیا رفته اما من همچنان ازش راضی و خوشنودم. اون شاهی بسیار توانا و با وقار و با عدالت بود. عدالتش آنچنان بود که میتونست میش و گرگ رو همزمان در کنار هم بی هراس نگه داره. در زندگی رنج‌های بسیاری دیده بود اما همیشه پایدار و استوار بود. همیشه لباس سیاه میپوشید تا نمادی از تظلم خواهی و دردهای مردم باشه، به طوری که به شاه سیاه پوش معروف شده بود. شاه در ابتدا خیلی تجملاتی بود و گوهرهای ارزشمندی به رنگ‌های مختلف همیشه جمع می‌کرد. همیشه شاد و خندان بود و مثل گل سرخ دل رو روشن می‌کرد. همیشه آدم مهمان دوستی بود و قصر بزرگی که داشت مثل پلی بین زمین و آسمون بود و همیشه سفره‌ای گسترده توش پهن بود و خادماش با مهربانی از مهمونها پذیرایی می‌کردند. در به روی همه باز بود و هر کس که وارد می‌شد با عزت و احترام همراهی می‌شد. شاه همیشه عادت داشت به داستان زندگی مهمونهاش گوش کنه. هر کس از غربت یا اتفاقات شگفت‌انگیز سرزمین خودش میگفت، شاه با علاقه گوش میکرد و با اونها ابراز همدردی میکرد.
اما یه روز به طور ناگهانی شاه ناپدید میشه. مدتی ازش خبر نبود. مثل سیمرغی که سر به کوه قاف زده باشه، دیگه کسی نه نامی نه نشونی ازش داشت. سالها گذشت و کسی ازش خبری نداشت تا اینکه یه روز به لطف بخت و اقبال دوباره شاه برگشت. شاه دوباره سر تخت پادشاهیش نشست، اما این بار از سر تا پا سیاه پوش بود. لباسش، کلاهش، دستارش و هر چی که داشت سیاه بود. جالب اینجاست که هیچ مصیبتی هم بهش وارد نشده بود، اما بازم سیاه پوش شده بود. زندگیش رو تا آخر عمر با همون لباس سیاه ادامه داد. اما هرگز کسی ازش نپرسید چرا سیاه پوش شده و این راز همیشه مسکوت باقی موند. زن ادامه داد از اونجایی که کنیز محبوب این شاه بوده، با مهربانی و وفاداری از شاه پرستاری میکرده. یک شب شاه کنار اون میشینه و با آه و ناله از روزگار گلایه میکنه و میگه ببینین آسمون رو، با من شاهی مثل من چه بازیا کرد. به جای اینکه منو به باغ‌های بهشت ببره، در تاریکی و غبار فرو برد. هیچ کس هم نمیپرسه این سیاهی برای چیه؟ چرا سایه انداخته روم؟ زن که حرفای شاه رو شنید با احترام سرش رو پایین انداخت و به نشانه دلداری و همدردی پای شاه رو لمس کرد و گفت ای بزرگوار، ای بزرگترین شاه جهان، تو که دستگیر همه غم دیدگان هستی، به من بگو چطور کسی میتونه آسمان رو به چالش بکشه؟ اگه دلت بخواد میتونی این رازی رو که در دلت پنهان کردی به من بگی. شاه با شنیدن این حرفا یه کمی آروم میشه و میگه همونطور که میدونی من همیشه عاشق پذیرایی از مهمونها بودم. هر کسی از هر جای دنیا به قصرم میومد ازش استقبال میکردم و قصه زندگیش رو جویا میشدم. روزی یه غریبه از راه رسید. لباساش عجیب بود. کفش، دستار، جامش، همه چیش سیاه بود. مثل رسم همیشگیم به او جایگاه خوبی دادم و با احترام ازش پذیرایی کردم. بعد از مدتی ازش پرسیدم چرا لباسهاش سیاهه، این سیاهی نشونه چیه؟ اما اون مرد غریبه هیچ جواب روشنی نداد. فقط گفت شاها، این موضوع رو رها کنید. از سیمرغ هم کسی خبر نیاورد، چه برسه به راز لباس سیاه من که موضوع پیش پا افتاده ایه. اما شاه اصرار کرد و گفت حرف بزن، بهانه نگیر. بگو این سیاهی چه معنایی داره؟ مرد با لحن آروم گفت باید منو ببخشید. این داستانی نیست که بتونم بازگو بکنم. راز این سیاهی رو هیچ کس نمیتونه درک بکنه مگه اینکه خودش توی اون سیاهی زندگی کرده باشه و اون رو تجربه کنه. شاه هر چقدر که تلاش کرد نتونست غریبه رو به حرف بیاره. حتی وقتی با محبت و مهربانی ازش خواست باز هم غریبه سکوت کرد و دم نزد. اما شاه کوتاه نمیاد و انقدر از اون مرد غریبه سوال میکنه که پرسش‌های پی در پیش باعث میشه این مرد خجالت زده بشه و بخشی از راز سیاه پوشیش رو فاش کنه. پس شروع میکنه داستان خودش رو تعریف کردن. در سرزمین چین شهری هست بسیار زیبا و باشکوه، شبیه به بهشت. اون شهر اسمش مدهوشانه و مردمی که اونجا زندگی میکنن همگی زیبارو هستن، مثل ماه شب 14، اما همشون لباسهایی به رنگ سیاه میپوشن. هر کس از اون شهر شرابی بنوشه خودش هم سیاه پوش میشه. راز این سیاهی در همون شراب و در سرنوشت آدم هاست. هرچه که در تقدیرشون نوشته شده باشه همون رخ میده. اما سرورم، بیشتر از این چیز دیگه نمیتونم بگم. حتی اگه خونمو بریزی باز هم این راز تو دل من باقی میمونه. مرد غریبه اینو گفت و بعد از اندکی به اون که توضیح بیشتری بده وسایلش رو جمع کرد و رفت.
شاه که غرق در فکر این حرفا بود، شب رو با رویای این شهر عجیب به سر کرد. اما وقتی صبح بیدار شد دید که قصه گو یعنی همون مرد غریبه رفته و با خودش سؤالهای بی جواب رو هم برده. شاه نمیتونست آروم بگیره. دلش میخواست این راز رو هر طور که شده بفهمه. از هر کس که میتونست درباره شهر مدهوشان میپرسید، اما هیچ کس چیزی درباره‌اش نمیدونست. برای پیدا کردن جواب بارها و بارها تلاش کرد، اما گویی همه چیز در این راز گره خورده بود. شاه که دیگه تحملش تموم شده بود، تصمیم میگیره همه چیز رو پشت سر بگذاره و مملکت و شاهنشاهیش رو رها بکنه و از زندگی شاهانش دست بکشه. پس هرچی جواهر و طلا و ثروت داشت با خودش برداشت و راهی سفر شد تا اون شهر رو پیدا کنه و راز سیاه پوش بودن اونها رو بفهمه. سرانجام پس از تلاش‌های بسیار به شهر مدهوشان میرسه. شهری که زیباییش وصف ناپذیر بود. مثل باغی بود از باغ‌های بهشت، پر از عطر مشک و شکوه بیمانند. مردمش فوق‌العاده زیبا، چهره‌هایی مثل ماه داشتن اما لباس‌های سیاه به تن. شاه بار و بندیلش رو باز کرد و توی این شهر سکنا گزید. 1 سال تموم هرچی پرسید و جستجو کرد، هیچ کس راز این سیاه پوشی رو فاش نکرد که نکرد. مردم شهر انگار همگی این راز رو در دل خودشون نگه داشته بودن. خلاصه روزها همینطوری سپری میشن تا اینکه شاه با یک قصاب آشنا میشه. قصاب مردی خوشرو و مهربان و پاکدل و نیکرفتار بود که از بدگویی دیگران به دور بود. شاه از این ویژگی‌های قصاب خوشش میومد و تصمیم گرفت رابطه نزدیکتری باش برقرار بکنه. ازش خرید میکرد و با بخشش‌های سخاوتمندانش دل قصاب رو به دست آورد. هر روز هدایای گرانبها و زر و جواهر بهش میبخشید. شاه انقدر به قصاب محبت کرد که قصاب دلبسته شاه شد و از دوستان صمیمیش شد. یک روز مرد قصاب تصمیم میگیره شاه رو به خونش دعوت بکنه. با تمام اونچه که در توانش بوده سعی میکنه از شاه پذیرایی بکنه. سفره‌ای میچینه و هرچه که لازم بوده رو روی سفره فراهم میکنه. بعد غذا شروع میکنن به گفتگو کردن. مرد قصاب پیش شاه میشینه و با ادب میگه: ای بزرگوار، تو به من چیزهایی بخشیدی که هیچ وقت تصورش رو هم نمی کردم. اما راستش رو بگو، چرا اینقدر به من لطف داری؟ من چیزی ندارم که لایق این همه بخشندگی تو باشه. اگه حکمی داری یا کاری از دستم برمیاد بگو تا با جون و دل برات انجام بدم. اما این همه بخشش فقط من رو شرمنده کرده. شاه با لبخند جواب داد: ای مرد پاکدل، این همه بخشش برای اونه که تو رو قدر بدم، نه برای این که از تو چیزی بخوام. تو خودت برام با ارزشی و این هدایا در برابر شخصیت و صفای تو هیچه. حالا بگو ببینم این تواضع و فروتنی از کجاه؟ چرا انقدر خودت رو کوچیک میبینی؟ بعد شاه به غلامانش اشاره کرد تا کیسه هایی پر از طلا و جواهر بیارن. شاه این هدایا رو به مرد قصاب داد. مرد قصاب که از این همه سخاوت شاه شگفت زده شده بود با شرمندگی گفت: ای بزرگوار، من هنوز نتونستم پاسخ لطف‌های قبلیت رو جبران بکنم. حالا دوباره منو داری شرمنده میکنی؟ اینها رو پیش خودت نگه دار، چون من چیزی ندارم که لایق جبران این همه محبت‌های تو باشه. اگر کاری از دستم برمیاد بگو، اما این همه گنج و ثروت رو نمیتونم بپذیرم. شاه با مهربانی اون رو دلداری داد و گفت: این بخشش ها فقط از سر محبته.
نه از انتظار بازگشت چیزی. مرد قصاب که نمیتونست این محبت رو جبران کنه فقط سرش رو با شرمندگی پایین انداخت. شاه که همچنان کنجکاو بود درباره راز سیاه پوشی شهر مدهوشان بدونه، از این فرصت استفاده کرد و به قصاب گفت چرا مردم اینجا همیشه لباس سیاه می پوشن؟ چرا به جای شادی و نشاط اینقدر در غم و سکوت زندگی می کنن؟ مرد قصاب که این سوالها رو شنید جا خورد. لحظه ای مکث کرد، رنگش پرید و مثل کسی که از چیزی ترسیده باشه آروم به فکر فرو رفت. بعد از چند لحظه که از این شوک بیرون اومد گفت این چیزی نیست که راحت بتونم دربارش حرف بزنم، اما اگه واقعا میخواهید حقیقت رو بدونید همراه من بیاید تا شما رو به جایی ببرم که همه چیز براتون روشن بشه. شب که فرا رسید و شهر در سکوت فرو رفت، مرد قصاب شاه رو همراه خود برد. با هم از میان خیابان‌های خلوت گذشتند تا به مکانی دور افتاده و متروک رسیدند. مرد قصاب از میان اون تاریکی سبد عجیب و مرموزی رو بیرون آورد. این سبد با تنابی بلند به چیزی مثل یک حلقه یا قلاب آسمانی متصل بود. دور سبد مارهایی شبیه اژدها پیچیده شده بودند که ظاهری ترسناک بهش میدادند. قصاب گفت اگه میخواهید حقیقت رو بدونید باید توی این سبد بشینید. این سبد شما رو به جایی میبره که میتونید راز سیاه پوشی این مردم رو کشف کنید. فقط وقتی که به اونجا برسید خواهید فهمید که چرا این شهر انقدر عجیب و غریبه. شاه که از کنجکاوی لبریز شده بود کمی تأمل کرد و بعد شجاعانه داخل سبد پرید. به محض اینکه داخل سبد نشست طناب شروع به بالا رفتن کرد و سبد مثل پرنده سبکبال به هوا برخاست. شاه احساس کرد انگار داره از زمین و آدم‌ها فاصله میگیره و به سمت آسمون میره. سبد اون رو به آرومی بالا میکشید و اون حالا در میان آسمون بود، جایی که همه چیز متفاوت به نظر میرسید. شاه همینطور که بین زمین و آسمون معلق بود از بالا به شهر و زمین زیر پاش نگاه میکرد. اما چیزی که در انتظارش بود همچنان در حاله‌ای از ابهام قرار داشت. آیا حقیقت این شهر و سیاه پوشی مردمش رو میفهمه؟ وقتی سبد به بالاترین نقطه خودش رسید و دیگه طناب کشیده نشد، شاه فهمید که به انتهای سفرش رسیده. شاه هرچی فریاد زد و تقلا کرد هیچ فایده‌ای نداشت. تنها چیزی که میتونست ببینه زمین دوردست زیر پاش بود و یه آسمون بیکران بالای سرش. اون که از این وضعیت بیپایان ترسیده بود چشماش رو از ترس به هم گذاشت و خودش رو تسلیم سرنوشت کرد. تو دلش از این کنجکاوی و جسارت بیش از حدی که داشت پشیمون بود و آرزو میکرد کاش تو خونه و قصر خودش و اون آرامش زندگیش مونده بود. اما حالا دیگه خیلی دیر شده بود. تنها امیدش فقط به دعا و یاری خدا بود. چند لحظه گذشت تا اینکه یه دفعه پرنده بسیار بزرگی مثل کوهی عظیم از دور پیدا شد و بالای سبد نشست. شاه که با دیدن این موجود شگفت زده و هراسان شده بود متوجه شد که این پرنده بالهایی بزرگتر از درختان، منقاری مثل ستون و پاهایی خیلی پهن و قدرتمند داره. هر بار که این پرنده بالهاش رو تکون داد یا میخواست خودش رو بخارونه تکه هایی مشک و مروارید از بالها فرو می‌ریخت. شاه با خودش فکر کرد اگه پای این پرنده رو بگیرم شاید بتونم از این مخمصه نجات پیدا بکنم، اما اگه دست نگه دارم معلوم نیست این خطر چه بلایی به سر من بیاره.
شاه از فرصت استفاده کرد و با تمام توان پای پرنده رو گرفت. پرنده که احساس کرد چیزی به پاهاش آویزون شده، بالهاش رو باز کرد و با سرعت به هوا بلند شد. کم کم صبح نزدیک می شد. خورشید بالا اومد و هوا گرمتر شد. پرنده که به شدت خسته شده بود کم کم ارتفاعش رو کم کرد تا اینکه شاه متوجه شد فاصله اونها تا زمین خیلی کم شده. پرنده اون رو بر زمین فرود آورد که شبیه بهشت بود. سبزه ها نرم و مخملی، عطر گلاب و مشک تو فضا پیچیده بود. گل‌هایی که هر کدوم رنگ و بوی متفاوتی داشتن و کلاً انگار که شاه در بهشت قرار داشت. شاه از این سفر سخت و خطرناک که به چنین جایی ختم شده بود خدا رو شکر کرد. از اون جایی که خیلی خسته شده بود روی چمن افتاد و یکم استراحت کرد. بعد از اون شروع به گشت و گذار کرد. باغی دید پر از گلهای خوشبو، آبهای زلال که مثل جویبارهای گلاب جاری بودند و ماهی‌هایی که درون آب می‌درخشیدند. کوه‌ها از سنگ‌های زمرد ساخته شده بودند و صندل و عود در همه جا بوی خوششون جاری بود. به نظر می رسید اینجا جایگاهیه که هیچ انسانی تا به حال قدم به اون نگذاشته. شاه از شوق این همه زیبایی مدام خدا رو شکر می کرد. روز رو با لذت در این باغ سپری کرد. از میوه‌های خوشمزه‌اش خورد و زیر سایه درختان سرو بزرگش استراحت کرد. شب که شد آسمون رنگ دیگه‌ای به خودش گرفت. ستاره ها مثل نگین های درخشانی تو دل آسمون می درخشیدن. نسیم ملایم و خوشبویی وزیدن گرفت و آرامش در همه جا پخش شد. با طلوع صبح اما اتفاقی شگفت‌انگیز رخ داد. ناگهان نور شدیدی از دور پدیدار شد. نوری چنان درخشان که همه جا رو روشن کرده بود. حتی آسمون هم از اون فروغ کمرنگ و کمسو به نظر می رسید. دور اون نور حوریان و پریانی مثل ستاره ها حلقه زده بودن. اونا مثل سرو بلند قامت بودن و هر کدوم شمعی به دست داشتند و باغ پر از نور و عطر شده بود با حضورشون. این پریان و حوریان یک بانوی بلند قامت رو همراهی می کردند که بسیار زیبا و باشکوه بر تخت باشکوهی نشسته بود. چنان عظمتی داشت که انگار همه عالم فقط برای اون آفریده شده بود. وقتی به تخت نشست انگار که قیامتی به پا شد. همه به احترامش ایستادند. چهرش اون چنان زیبا بود که مثل آفتاب دل همه رو روشن می‌کرد. بعد از مدتی بانو به یکی از همراهاش اشاره کرد و گفت اینجا کسی هست که نباید باشه. برو ببین چه کسی پنهان شده و اونو نزد من بیار. همراهش سریع شروع به جستجو کرد و وقتی شاه رو دید دستش رو گرفت و گفت بلند شو، بانوی بانوان تو رو احضار کرده. شاه که منتظر چنین فرصتی بود بدون هیچ مقاومتی بلند شد و همراه اون رفت. وقتی به جلوی تخت بانو رسید به نشانه ادب و احترام خم شد و خاک پای اون رو بوسید. خواست کنار بایسته یا در گوشه‌ای بشینه، اما بانو بهش گفت بلند شو و نزد من بیا. جای تو اینجا نیست. نباید کنار دیگران بایستی. تو مهمان منی و جات کنار منه. شاه که از این بزرگواری شرمنده شده بود گفت ای بانو این سخن رو به من نگو. تخت بلقیس جایگاه سلیمانه، نه کسی مثل من. من فقط بنده‌ای سادم و این شایسته و سزاوار من نیست. بانو با لبخند گفت تو مهمان منی و حکم مهمان بر من واجبه.
باید پیش من بیای بنشینی تا رازهای من رو بدونی و از مهربونی من بهره مند بشی. شاه هم که چاره ای نداشت با ادب و تواضع به خواسته اون عمل کرد. یکی از خدمتکارای این بانوی زیبا دست شاه رو گرفت و با احترام اون رو بر تخت بلندی نشوند. شاه روی اون تخت نشسته بود و حس می‌کرد ماه رو به دام انداخته، اونقدر که فضا پر از شکوه و جلال بود. بانو با کلام شیرین و پر از محبت با شاه سخن می‌گفت. بعد از مدتی دستور داد که سفره‌ای پهن کنند. خدمه بهشتی سفره زیبایی آوردن که پر از غذاهایی بود که حتی نمی‌شد در خیال تصورشون کرد. ظرف‌ها از یاقوت و فیروزه بودند و غذاها آنچنان خوشبو و دلپذیر بودند که هم چشم رو سیر می‌کردند هم جان رو. بعد از غذا نوبت طرب و شادی شد. نوازنده ها اومدن، موسیقی شروع شد، ساقیا نوشیدنی آوردن و مهمون ها همه غرق در لذت و شادی شدن. آوازها و ترانه ها فضای مجلس رو پر کرده بود و همه با شادی می‌رقصیدن. هر کسی مشغول شادمانی بود و به نظر می‌رسید تو دنیا هیچ غمی وجود نداره. شاه که تحت تاثیر این فضا و شراب قرار گرفته بود به بانو نزدیک شد. از عشق و مستی تمام ادبش رو کنار گذاشت و پاهای اون رو بوسید. هرچی بانو بهش میگفت بسه، اون بیشتر عشق میورزید و بهش نزدیکتر میشد. تو دلش پر از شوق و آرزو شده بود. در همون حال مستی و سرخوشی از بانو پرسید: ای دلبر زیبا، اسمت چیه؟ بانو لبخندی زد و گفت: اسمم ترکتازه، بانویی از سرزمین ترک. شاه که از این تشابه اسمی شگفت زده شده بود به شوخی گفت: چه جالب، اسم منم ترکتازه، بیا حالا که اسممون یکیه دست تو دست هم بگذاریم و عشق رو مثل ترک ها به تاخت ببریم. بانو با نگاهی عاشقانه به شاه اجازه داد تا فاصله بینشون رو کمتر و کمتر کنه. نگاه و لبخندهاش شاه رو جسورتر میکرد. شاه یه بوسه طلب میکرد و بانو 1000 تا بوسه تحویلش میداد. تو اون حال عشق و مستی شاه آنچنان گرم شد که همه چیز از دستش خارج شد و دیگه نمیتونست خودشو کنترل کنه. فضا پر از شور عشق بود و دل شاه مثل خون جوشانی شده بود که دیگه هیچ آرامشی نداشت. بانو که دید شاه اینطوری شده با نگاهی دلنشین بهش گفت: امشب فقط به یک بوسه قانع باش، نباید بیشتر از این پیش بریم، چون که زیبایی عشق به وفاداریه و نباید حدش رو بشکنی. تا جایی که میتونی خودتو کنترل کن و از لحظه ها لذت ببر. مو رو نوازش کن، بوسه رو بچش، اما اگه حس کردی نمیتونی خویشتن‌دار باشی و طبیعت بهت چیره شد، نگران نباش. از بین این همه کنیزها هر کدوم که به چشمت زیباتر اومد به من بگو. همون لحظه اونو برات آزاد میکنم و به تو میسپارم تا یار و همدم تو بشه. بعد از بین کنیزا دختری که مناسب ترین میدید رو انتخاب کرد. اون کنیز زیبارو رو با احترام به شاه سپرد و گفت: حالا میتونی هر کاری دوست داری انجام بدی. بعد کنیزک شاه رو به تالار با شکوهی برد و اول خودش وارد شد و بعد شاه رو دعوت کرد. تالار پر از شمع‌های درخشان بود که با یاقوت و عنبر می‌سوختند. در گوشه‌ای از تالار بستری نرم و لطیف از پارچه‌های ابریشمی گسترده شده بود. هر دو به سمت بستر رفتن و اونجا نشستن. شاه که شگفت زده شده بود از این همه زیبایی دختر، اون رو در آغوش کشید. دختر مثل گل نرم و لطیفی بود که در اون شب
عشق و شور رو بینشون جاری کرده بود. شاه تمام شب رو تا سپیده دم با دختر سر کرد. صبح که شد دختر بلند شد و رفت حموم رو آماده کرد. حمومی که از سنگ‌های قیمتی ساخته شده بود، پر از آب زلال و گوارا. شاه هم رفت اونجا و تنی به آب زد و لباسهای نو و زیبایی پوشید. وقتی شاه از تالار بیرون اومد، روز تازه‌ای شروع شده بود. گوشه‌ای نشست، لحظه‌ای آرامش پیدا کرد و مشغول دعا و سپاسگزاری از خدا شد. همه کنیزا و دخترای زیباروی مجلس یکی یکی رفتن و شاه تنها شد. از اونجایی که شاه از شب تا صبح نخوابیده بود و با اون دختر زیبا سر کرده بود، خیلی خسته و خمار بود. برای همین سرش رو روی علفها گذاشت و خوابش برد. اون روز از صبح تا شب خوابید. وقتی شب فرا رسید و ماه توی دل آسمون مثل یاقوتی درخشید، از خواب بیدار شد. اون حوریا و دخترای زیبارو دوباره برگشتن و مجلس شادی رو دوباره به راه انداختن. تختی از طلا آوردن و اون رو با پارچه‌های گرانبها و جواهرات آراسته کردن. بزم شاهانه‌ای به پا شد که همه چیزش نورانی و با شکوه بود. شور و هیجان از هر سو بلند می شد. همون بانویی که دل از دل شاه برده بود به روی تخت نشست دوباره. بانو دوباره دستور داد که شاه رو به مجلس بیارن. نامش رو صدا زدن و روی تخت جایی براش فراهم کردن. روز بعد هم همه چیز به همین ترتیب و آراستگی تکرار شد. سفره پهن کردن، غذاهای خوش رنگ و خوش طعم آوردن که هر کسی میخورد شاد میشد. وقتی هم غذا میخوردن، جام شراب می آوردند و چنگ و رباب می نواختند. عشق و شور و باده با هم در هم آمیخته شده بود و فضای مجلس گرمتر و پرشورتر شده بود. بانو با مهربونی به شاه توجه می کرد و در خلوت با نگاه ها و لبخنداش دل شاه رو می برد. بعد بانو به کنیزانش اشاره کرد تا اونها رو تنها بذارن. شاه که این فرصت رو مناسب دید، مثل عاشقی بیقرار دست به کمر بانو برد و اون رو در آغوش کشید. بانو بهش گفت الان وقتش نیست، بیقرار نباش، باید قناعت کنی، به بوسه و لبخند من اکتفا کن. کسی که قناعت پیشه کنه شاد و بلند مرتبه است، اما اگه در دام آرزوهات گرفتار بشی سرانجام به رنج و سختی میافتی. شاه ملتمسانه گفت برای رضای خدا کاری کن، چون که دل و جانم از این عشق تاب و توان نداره. اگه راهی پیدا نکنی این دیوونه از این زنجیر آشفتگی رها نمیشه. اگه جونم رو بگیری دریغی ندارم، تیغتو آماده کن و کارمو تموم کن. اما این همه ناز و سرکشی برای چیه؟ گل هم تا آسمون نباره نمیخنده. من مثل آبی هستم که فقط به جوی تو جاریم. من تشنم، به من آب بده، چون زندگیم به تو وابسته شده. اگرم به هم آب نمیدی گله‌ای نیست، باز هم خوشبختی تو رو میخوام، اما اینو بدون که دارم از تشنگی تو جون میدم. بانو برمیگرده بهش میگه تشنگی دلت رو با قطره‌ای سیراب کن. امشب رو با همین خیالات و خوشی‌ها سپری کن. اگه شب‌های دیگه از این افکار دور بمونی روشنی جاودانه‌ای پیدا می‌کنی. چشمه‌ای رو با قطره‌ای معامله نکن، چون هر چند راه دشواری پیش رو داری اما ارزشش رو داره. صبور باش، بوسه بگیر، اما بیشتر از این چیزی نخواه. با همین شاد باش و شبت رو با آرامش بگذرون. شاه که حالا یک کمی با این حرف آرومتر شده بوده به حرف بانو گوش میده و فقط به بوسه بسنده میکنه.
بعد با آرامش کنارش میشینه و شراب مینوشن و همچنان شاه صبر میکنه. اما آتش عشق دوباره در دل شاه زبانه میکشه. بانو که بیتابی اونو میبینه یکی از زیبارویان مجلس رو صدا میزنه تا شاه رو همراهی کنه. اون دختر زیبارو هم با شیرینی و ملاحت آتش دل شاه رو فرو نشونه. اون شب هم شاه به کام دل میگذرونه و تا صبح با اون دختر زیبارو سر میکنه. شاه میگه تمام شب رو با شور و خوشی گذروندم. گاهی از لبای شیرین معشوقه قند و بوسه میچشیدم. گاهی دستام رو به دستهای لطیفش گره میزدم. اما روز که سر میزد و آفتاب میومد انگار شب مثل کوزه‌ای که بشکنه تمام زیبایی و رنگ و روش رو برام از دست میداد. همه چیز ساده و معمولی میشد. هر روز بی‌صبرانه منتظر بودم تا شب برسه تا باز هم کنار اون زیبارویا باشم و بتونم لذت ببرم و شادی کنم. هر شب مثل یه جشن تازه بود. اول شبها با نور و زیبایی سر می شد و آخر شبها در کنار معشوقه حوری شکل دل شاه آروم می گرفت. روز در باغ‌های سرسبز سپری می‌شد و شب‌ها در بزم‌های بهشتی. انگار برای شاه اینجوری مقرر شده بود که تمام روز و تمام شب بهش خدمت کنن. اون شب باز وقتی آسمون سیاه شد و ستاره‌ها مثل دونه‌های نقره‌ای در دل آسمون پدیدار شدن، ابر و باد مثل همیشه اومدن و فضای شب رو تازه کردن. شور و هیاهویی دوباره در گرفت. کنیزها با سیب‌های سرخ و انارای تازه در دست وارد شدند. اون ماه روی زیبا هم از راه رسید. شمع‌ها رو پیش و پس اون روشن کردند و اون با 1000 تا ناز و زیبایی و عشوه روی تختش نشست. مطرب‌ها شروع به نواختن کردن و ساقی‌ها جام‌های پر از شراب رنگ ارغوان آماده کردند. بانو دوباره دستور داد شاه رو بیارن. دوباره خوان بزرگی از غذا و نوشیدنی آماده کردند. بعد از اون ساقی‌ها اومدن و جام‌های شراب رو گردوندن. شاه که دیگه از باده و عشق سرمست شده بود، زلف بانو رو که مثل طنابی بود در دست گرفت و در عالم مستی خودش گم شد. اما انگار دیوانگی شاه بیش از حد شده بود، چون همش بازیگوشی میکرد، درست مثل عنکبوتی که توی تار خودش گیر افتاده باشه. شاه درست حکم کسی رو داشت که چیز بسیار گرانبهایی رو دیده اما نمیتونه اون رو لمس کنه یا ازش دل بکنه. شاه یک کمی دلش رو قرص کرد و دستش رو به سمت کمر بانو دراز کرد و در اون لحظه عنان خودش رو از دست داد. وقتی اون بانوی ماه چهره دید که شاه صبر و قرارش رو از دست داده، با مهربونی دستش رو بوسید. بعد به آرومی به شاه گفت هنوز وقتش نرسیده. این گنج قفله و تو نمیتونی به زور بازش کنی. صبر کن. همه چیز مال توه. فقط عجله نکن. به جای این همه شتاب باده بخور و آروم باش. همونطور که با صبر خرما رسیده میشه، عشق هم با صبر کامل تر میشه. شاه که دیگه کنترل خودش رو از دست داده بود و شیفته بانو شده بود گفت ای خورشید زیبای من، تو که مثل گل سپید دمی، مگه میشه وقتی در برابرت قرار میگیرم مثل چراغی خاموش نشم؟ تو به من آب شیرین نشون میدی اما میگی لب بدوز و نچش. چطور میتونم در برابر چنین جلوه‌گری صبر کنم؟ وقتی این همه زیبایی تو رو میبینم عقلم از سرم میپره.
با این همه ناز و عشوه قلبم رو به آتیش میکشی. دیگه چطوری میتونم با تو بجنگم؟ تو آفتابی، من مثل ذره‌ای کوچکم. این همه درخشش تو رو نمیتونم پنهان کنم و ندید بگیرم. وقتی دستت رو روی دستم میذاری انگار دیگه هیچ اندوهی تو دلم ندارم. تو از زمین نیستی، تو پری، من آدمم. دیگه چقدر باید لب بگزم و آب دهانم رو قورت بدم؟ دیگه بسه، دیگه طاقت ندارم. یک امشب اجازه بده که من به آرزوم برسم. بعد دوباره شاه ادامه داد: لااقل یه بوسه داغ بهم بده تا دلم آروم بشه. همه چیز دست توئه. اگه بخت یاری کنه چه چیزی بهتر از این میتونه باشه؟ تو میگی نگران نباش، من یار توام، اما این بار سنگین آرزو رو فقط تو میتونی از دوش من برداری. تو مثل آهوی تازه نفسی هستی که همش داری منو به این سو و اون سو میکشونی. میترسم این انتظار طولانی عاقبت کار دستمون بده. بانوی زیبارو وقتی بیتابی شاه رو میبینه با ناز و عشوه میگه: صبوری کن، اگرچه تو مهمون منی و من میزبان توام، اما هر آرزویی زمان خودش رو داره. این آرزویی که تو دلت داری زود نمیشه بهش برسی، باید صبر کنی، چون این کار ساده ای نیست. مثل این میمونه که از خار بخوای گل بهشتی رویش کنه. این آرزوی تو هنوز خامه. این روی زیبا، لبم، سینم برای توه، اما اون گنج نه. اگه امشب با این همه محبت راضی بشی بد نیست، چون شبهای شیرین دیگری هم پیش رو داری. حالا که مست و گرم شدی بذار یه ساقی زیبای دیگه تو رو همراهی کنه. با اون خوش باش و خودت رو از این بیقراری خلاص کن. شاه وقتی میبینه معشوقش با زبان شیرین میخواد رامش کنه و از خواستش منصرفش کنه به حرفش گوش میده، اما قلباً دلش راضی نبوده و نمیخواسته قبول بکنه. با این حال برمیگرده میگه: ای محبوب سختگیر من، تو کاری با من کردی که هیچ آرامشی برام باقی نمونده. خیلیا خودشونو میکشن تا به یه گنجی برسن. حالا که من به گنج نزدیکم چطور میتونم دست بکشم؟ تا وقتی نفس دارم دست از زلف تو بر نمیدارم. یا شمع آرزوم رو روشن کن یا منو از این خواسته خلاص کن. آخه چطور ممکنه وقتی همه دلم به تو بسته است صبر کنم؟ حتی اگه این آرزو به قیمت جونم هم تموم بشه حاضرم براش بجنگم. مگه میشه کسی گنجی رو به این راحتی از دست بده؟ بانو به شاه میگه: این خواسته تو خواب و خیالیه، نه چیزی بیشتر از این. اگه دردی داری امشب صبر کن تا فردا همه چی درست میشه. چرا اینقدر عجله داری؟ امشب فقط یه شبه، در حالی که تو سالها پیش رو داری. اما شاه که از شور و شوق در آتش افتاده بود گوشش بدهکار این حرفا نبود. هرچی بانو از صبوری و فردا حرف میزد تو گوش شاه نمیرفت که نمیرفت. سرانجام وقتی بانو میبینه سرسختی و ناشکیبایی شاه تمومی نداره به شاه میگه: بسیار خوب، پس فقط یه لحظه به من فرصت بده. صبر کن و چشمات رو ببند. بذار من خودم رو آماده بکنم تا اون گنجی رو که تو میخوای بهت بدم. بعد هر کاری خواستی انجام بده. فقط همین یک لحظه رو صبر کن. شاه هم که دیگه سر از پا نمیشناخته از خوشحالی لحظه‌ای به حرف معشوقش گوش میده و چشماش رو میبنده به امید اینکه در گنجینه‌ای که وعدش رو داده بود باز بشه به روش. وقتی بانو گفت چشماتو باز کن با شور و شوق چشماش رو باز کرد و آماده شد تا عروس آرزوهاش رو در آغوش بکشه و کام دل ببره. اما یه دفعه خودش رو توی همون سبد میبینه، تنها و به دور از هر کس. دیگه نه زنی کنارش بود و نه مردی، فقط سکوت مطلق بود و سردی و تلخی و تنهایی.
تو همین حال و هوا بود که همون مرد غریبه از بالای بلندی به شاه نزدیک شد. طناب سبد رو باز کرد و شاه رو پایین آورد. مرد غریبه با ناراحتی و نگرانی اومد جلو و از شاه عذرخواهی کرد و گفت اگه 100 سال هم براتون توضیح میدادم شما باور نمی کردید تا اینکه الان خودتون با چشم دیدید و تجربه کردید. شاه که از این ماجرا سرخورده و ناراحت شده بود آهی کشید و با صدایی گرفته گفت حالا که کار به اینجا رسیده جز پذیرش چیزی نیست که انجام بدم. این شکست رو با تمام جان و دل میخرم. مرد برای تسلی ردای سیاهی برای شاه آورد و شاه اون رو به نشانه شکست و اندوه به تنش کرد. شاه همون شب رهسپار قصر خودش شد. او که زمانی یه شاد سرخوش و خوشحال بود حالا تبدیل شده بود به شاه سیاه پوشان. اما با همه این تلخی‌ها درس بزرگی گرفته بود. فهمیده بود که گاهی طمع و عجله میتونه آرزوهای پخته رو به خامی بدل کنه و در این تجربه به این باور رسیده بود که سیاهی نماد خرد و وقاره، درست مثل شب که اگه سیاهیش نباشه ماه به اون عظمت و زیبایی هرگز نمیتونه پدیدار بشه. 7 رنگ است زیر 7 رنگ، نیست بالاتر از سیاهی رنگ. این حکایت پر از عبرت و پند بود و بانوی کشمیری اون رو به زیبایی برای بهرام بازگو کرده بود. وقتی داستان تموم شد بهرام تحت تاثیر حکمت و درایت بانوی کشمیری قرار گرفت. با تحسین و شادمانی گفت آفرین به تو که حقیقت زندگی رو با چنین شیرینی و استادی بازگو کردی. بعد اون رو در آغوش گرفت و از حضورش آرامش گرفت. اون شب بهرام با بانوی کشمیری شاد و آسوده کنار یکدیگه به خواب رفتن. گویی همه غم‌ها و رنج‌های پیش از این در سایه این آگاهی و عشق رنگ باخته بود. خب دوستان، ممنون که تا پایان این اپیزود همراه من بودید. اگه اونو پسندیدید لطفاً لایک کنید و با دوستان و آشناهاتون به اشتراک بگذارید. ضمناً خوشحال میشم اگه کانال مینوی خرد رو سابسکرایب کنید. تو اپیزود بعدی قرار داستانی رو که شاهبانوی رومی در گنبد زرد رنگ برای بهرام بازگو میکنه براتون تعریف کنم. پس دکمه زنگوله رو بزنید تا به محض اینکه ویدیو روی کانال قرار گرفت با خبر بشید و از دستش ندید. در پناه نور باشید.